وقتی که تو نباشی میمیره. نه یه دوتا دیگه بده. اینم دوتا دیگه. آره. یه زمالی.
روزای بدبختی دارم. می‌بینید فصل زمستون اینا هستن. اینا رو برای دام و حیوانات جدا می‌کنیم. بله بله. از کشاورزی دیگه چیزی ندارم بیچاره بکن. دیگه همین خود کشاورزی باید آن آشوبزگاهشون بگذارن. اسم روستا چیه اینجا؟ دولت آباد. به نام روستای علی‌آباد شیخ الاسلام و روستای دولت آباد. سر هم سر هم. این الان می‌بینید نشستی این به نام علی‌آباد شیخ الاسلام، به نام دولت آباد نیست. الان گذاشتن دولت آباد. یه زمانی ما علی‌آباد شیخ الاسلام بوده. گاسه؟ داس. با چیز دیگه نمیتونه بچینی. چرا؟ با اون بزرگایی. علف بر. وای. بچه بریم پایین. هر کی هم میگه حالش نرم ارزش پایین رفتن داره. یه 15 متر باید بریم پایین. خیلی بداریم پایین. شما درنگ شدین زود اومدید. بله. کجا میره؟
دیگه کمه. برم داخل. اینجا کاروانسرای
در این مراسم که میرفتن میمدن در خونه باز میدن فلان کردن آزاده بیا. حالا میاد. سفره با مصرف آشغال موقعاتو بریزیم این سفره. منم بازم بیا باشه. گفت یه روز یه شبی گوشت بار بود آقای رضایی یه لحش گوشت بود برنده